درود ای قاصد فردا، شبت خوش باد و روزت خوش. نوین شایی و نایفشا، شبت خوش باد و روزت خوش. ویدا ای رفته شیرین، شبت خوش باد و روزت خوش. درود آینده زیبا، شبت خوش باد و روزت خوش. السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه‌های تلویزیون سیمای شهری پنجکند. از آن شاد و ممنونم که باز توسط برنامه تبریکاتی و موسیقی چمن آرزو مهمان کاشانه‌های پرفیض شمایم. در این شام زیبا، در این لحظه‌های خوش و خاطرمان که سر یک دسترخوان پر از ناز و نعمت جمع آمده اید و می‌خواهید خاطر صاحب جشن را با سخن‌های سرشار از مهر و صمیمیت خود شاد و بالیده سازید. ما نیز به تبریکات و خرسندی شما هم شریک هستیم و کل آن نفرانی که در این سنه جشن زادروزی و یا دیگر سنه‌های فرح بخش حیاتی را جشن می‌گیرند صدقاً تبریک و مبارکباد می‌گوییم. در خانه‌تان فیض و طرب و سر باشد، جانتان ز غم و درد و بلا دور باشد. آرزو و دعا و تمنای ما این است زادروز خجسته‌تان مبارک باشد. با چنین بیت تبریکاتی حسن آغاز می بخشیم. باعث تبریکات و شادباشی است که در این شام زیبا سمیه علاویدین جشن زادروزی دارند که حالا در شهر دوشنبه زندگی می کنند. سمیه علاویدین شما را با بهار 7 سالگی عمرتان صمیمانه تبریک و تهنیت می گویند پدرتان علاویدین، مادرتان نیلوفر و اهل پیوندان، نزدیکان، خویش و تباران. صدقاً شاد باش گفته برایتان در مد اول سلامتی، عمری دراز بی خزان، طالع بلند و تمام خوشی‌های رنگین نورسی را آرزو نموده چنین میگویند: سمیه بانوی شیرین، همیشه گلفیشان باشی، به آن حسن و به آن عقل رسا کوکب نشان باشی. خدا یارت همیشه باشد و پیران مددگارت، نبینی ذره غم را عزیز مردمان باشی. زادروز مبارک باشد، هر صبح تو را صفا رساند، هم دولتی بی بها رساند. در روز تولدت سمیه صد بار دیگر خدا رساند. زادروز نکو مبارک باشد، 100 سال بیزی، 101 سال بیزی، خندیده و بالیده و خوشحال بیزی. مولود تو امروز به عالم تبریک، خوشحال به 100 سال و چو امسال بیزی. زادروز مبارک باشد گویان یک ترانه همچون ارمغان زادروزی با صدای نگینه منقلوه درخواست نمودند. اینک منظورتان میگردد پذیرا باشد. از خنده بخت همیشه خورم باشی، خوشنود زیما و همه عالم باشی. ما دستی دعا بهر شما برداریم، ای دیده دل دور زی همه غم باشی. با چنین بیت تبریکاتی سمیه علاویدین شما را با بهار 7 سالگی عمرتان صمیمانه و صدقاً تبریک و تهنیت میگویند از شهر پنجکند تقویتان اسکندر، ینگهتان مقصوده، پیوندانتان منیژه، بیبی آمینه، مژگانه، بیبی جان، زهرا خان، بیبی فاطمه، محمد جان، بابایتان عبدالجلیل، بیبیتان آنه، خاله‌هایتان مطلوبه، موسومه، تقویتان عبدالجعفر، ینگهتان دلنازه، پیوندانتان ظفر جان، نگاره، اولیه و اهل خویش و تباران، پیوندان و نزدیکان، اهل عائله حمیدوفا صمیمانه تبریک گفته برایتان تمام خوشی‌های رنگین نورسی را آرزو نموده چنین میگویند: گلدختر خاندان سمیه علاویدین شما را با 100 جهان آرزوی امیدها تبریک میگوییم. آرزومند آنیم که 100مین بهار عمر شما را باز هم تهنیت بگوییم. این سنه فرح بخش برایتان مبارک و خجسته باشد که در آینده بزرگ شده یک شخصیت نامدار به وایه برسید و نامبردار والدینتان بگردید. زادروز مبارک باشد. آسایش عمر ما شمایید، در رشته مهر ما وفایید، در هر نفس شما با مایید، در دیده و دل همیشه جاید. تمنا میکنیم با قلب سرشار شما را باد عمر خوش مددگار. سمیه جان جمله زادروزت مبارک، همان رخسار خوشنودت مبارک،
тамоми хонавода бар ту гӯянд: Сумайя ҷон, рӯзи зодрӯзат муборак. ин санаи фараҳбахш мубораку хуҷаста бошад. гӯён як таронаи дилнишин ҳамчун тӯҳфаи зодрӯзӣ дархост шуда. инак манзуратон мегардад пазиро бошед. در میماند بازیم شب که در آغوش تو سر میماند بازیم شب که در آغوش تو سر میماند زندگی از نگاه خسته من زندگی میگذرد از نگاه خسته من که دیگر راز شود قامتی بیشکسته من که دیگر راز شود قامتی بیشکسته من آه کشیدم که کنارم باشی در زمستان و خزان فصل بهارم باشی در زمستان و خزان فصل بهارم باشی بودم که به من باز خیانت نکنی بگذری از من و با دشمنم عادت نکنی گفته بودم که به تو دل نسپارم به خدا گفته بودم که تو را دوست ندارم به خدا گفته بودم که تو را دوست ندارم به خدا دوست ندارم به خدا پریشان خاطرم امروز فغان از دست تنهایی دلم خون شد عزیزی من از این بیهوده رهایی دلم خون شد عزیزی من از این بیهوده رهایی سرم بر شانه های حسرتی تو ماندم ای دوست سرم بر شانه های حسرتی تو ماندم ای دوست چی میخواهی زی جان من تو با عشق زلیخایی چی میخواهی زی جان من تو با عشق زلیخایی
وفا بسته. رهایم کن خداوندا زی سوزی به تمنایی. رهایم کن خداوندا زی سوزی به تمنایی. نی بیشکست را میمانم از جبری پشیمانی. نی بیشکست را میمانم از جبری پشیمانی. بمیرم در قدم هایت سراغی من نمی آیی. بمیرم در قدم هایت سراغی من نمی آیی. چی بد دیدی زگرمی های آغوشم. چی بد دیدی چی بد دیدی زگرمی های آغوشم. چرا کردی به این زودی عزیزی دل فراموشم. چرا کردی به این زودی عزیزی دل فراموشم. عزیزی دل فراموشم. عزیزی دل فراموشم. شما را نازنین گویم خطا نیست، به دنیا بهترین گویم خطا نیست. با باغی حسن لبهای ترت را چو برگی یاسمین گویم خطا نیست. با چنین بیت تبریکاتی گلدختری خاندان سمیه علاویدین شما را بازم با بهار 7 سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند. بابایتان نرزالله، بیبیتان شیرینای، امهایتان فیض نیسا، نوری نیسا، مشرفه، گلی، دلناز، گلناز، مصبحه، امکایتان قطب‌الدین، صبح‌الدین، نصرالله، شهاب‌الدین، پیوندانتان ثابت، عابد، احمد و کلی خویش و اقربا، پیوندان و نزدیکان صمیمانه تبریک گفتند. برایتان خوشی‌های رنگین نورسی را آرزو نموده چنین میگویند: سمیه بانوی زیبا همیشه زیبا باشی، یک دختر نازنین و دانا باشی، در مولود تو جمع شوند خویش و تبار، با ما باشی، عزیز دلها باشی. زادروز مبارک باشد، فقط باشد تبسم در لبانت، الها درد نبیند جسم و جانت. رسد 100 سال عمرت در بهاران، امید و آرزو بینی تو خندان. مولود مبارک باشد، از بخت خندانت بینیم، چون لال رخشانت بینیم، در هر بهاری عمر خود دائم گل افشانت بینیم. زادروز برایتان مبارک باشد سمیه بانوی زیبا. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک. خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. اینک باز هم یک ترانه دلنشین چون تحفه زادروزی منظورتان میگردد، پذیرا باشد. بهترین سعادتی دنیای مادر، جانی پدر محبتی با جان برابر. از خوشترین ترانه ها نامی تو خوشتر، پیوندی باغی من گلی نوبهاری من.
فرزندی جانی من گلی روزگار من. روزی که پا به گلشنی عالم نهادی، چشم برای خرمی گلها کشادی، ای شادتر زینامه پیغام شادی، پیوندی باغ من گلی نوبهار من. فرزندی جانی من گلی روزگار من. شد خاندان زی مقدمت افسانه خانه، از زندگی ساده بود بیغم نشانه، گل خنده های تازه بود شیرین بهانه، پیوندی باغی من گلی نوبهاری من، پیوندی باغی من گلی نوبهاری من. ای خندگیریه های تو خورشید و باران، خوش باش با لطافتی افسانه زاران، زیبا شود برای تو این روزگاران، پیوندی باغی من گلی نوبهاری من. فرزندی جانی من گلی روزگاری من. نهال قامتت پربار گردد، تو را عمری نکو همیار گردد. در این دنیا بیزی 100 سال دیگر که دنیا از پایت گلزار گردد. با چنین بیت تبریکاتی بار دیگر آن نفرانی که در این سنه جشن زادروزی و یا دیگر سنه های فرح بخش حیاتی را تجلیل می کنند، ما صمیمانه مبارکتان می گوییم. الها شبتان پر از رحمت، دلتان پر از محبت، زندگیتان پر از برکت، لحظه هایتان پر از موفقیت و شادی، سرور و شادمانی و عاقبتتان به خیر و سلامت باشد. آرزوی همیشگی ما این سلامتی شما است. همیشه سلامت و کامگار باشد و چه آرزو و آمالی که در قلبتان می پرورید خداوند عملی بگرداند. دو دست بر دعا داریم، به درگاه خدا نالیم که تا باشد نگهبانتان، همیشه التجا داریم. با چنین تمنیات اینجا می رسیم به پایان برنامه تبریکاتی و موسیقی چمن آرزو. پای خدمت شما قرار داشتیم. راوی برنامه من دلافروز حفیظ، تنظیمگر اسماعیل جان خالف.